نفس میگیر، نفس میگیر. بشین زمین قشنگ، بشین زمین سرشو گیت باد. بشین رسول، رسول بابا برو چه بریم، برو چه بریم. تکونش بده این لامصبو. تو اونطور از این دیگه نمیره. میگم تکونش بده، داداشم داره میمیره. ناراحتی قلبی داره. برو بابا. رسول داداش. نه ترس داداش. نمیمیرم. موتور داری ماشین؟ تا برسی بیمارستان ترافیک توشه. Come on, come on.
نفس بکش چوری بیفت. نفس بکش. نفس الو حلالیاتی آهی منتظر چشمته چشم
دخترم برو ببین شوهر چشه. شما نمیخواد بری زن داداش. خودم میرم آقا جون. رشید دیوونه شدی؟ خوش ندارم باخت تو ببینم داداش رسول. قیافه این دختر آشپزه وقتی دید پای اجاق گاز دارم حلوا میپزم دیدنی بود. آقا خان خان خانا گنده خانا داره حلوا میپزه. ماه شهر جان آدمی زاد از پس همه چی برمیاد. داغی بزرگتر از چال کردن اولاد مگه وجود داره؟ چال که کردیم هیچ، حلواشم پختیم. بدم میاد از این حلواهای حاضری. آدم واسه عزیز خاک شدش که نباید شلختگی کنه. حلوای حاضری یعنی شلختگی. کلفت و نوکرم درست کنه یعنی شلختگی. باید با داغ دل حلوای اولاد و پخت. اجاق گاز که کار داغ دل رو نمی کنه. فردا میشه یه سال اعدام بچه‌مون و ساکت شدن تو. پسرمون عماد که بر نمی گرده. تمام دلخوشیم اینه که زبون تو برگرده. بدون تو من لالم. یه آقا خانه و یه ماه چهره. یه ماه چهره است و یه آقا خان. بعد ما تلخ شدی با هم ماه چهره. تلخی که زبون نمیخواد. تحویلم نمیگیری، رو برمیگردونی. کاش بازم بچه داشتی. یه اجاق من کور شد و نتونستیم بچه داشتیم. تو ایراد منو گردن گرفتی. گردن گرفتی که آقا خان آقا خان بمونه. مردم هن دیگه دنبال نقطه ضعف هن و حرف و نقطه ضعف. همین غفار مگه ترمز ماشینش نبرید رفت و در مرد؟ واسه من حرف در بردن. چرا؟ چون رضایت نداده بود و پسر ما عماد اعدام شد. وقت به گوش تو میرسونم تو از من رو بر میگردونی معاشره. به من میاد که حتی جونی یه قناری رو بگیرم که تو سر جونی یه آدم به من غضب میکنی و رو ازم بر میگردونی. امین میکائیل که شهادت داد بچه من قاتله و اعدامش کردن، من که به بد کسی راضی نیستم. ولی خب اون پلیس و تو این 60 کیلومتر هزار تا دشمن داره. 60 کیلومتر یعنی تبعیدی، یعنی مهاجر، یعنی آدم بر، خلافکار، چه میدونم. همه اینا دشمن پلیس جماعت هن دیگه، چه میدونم. اگه فردا پس فردا یکی از اینا سر میکائیل کرد زیر آب، باز میخوان منو نشون بدن. علنی نشون نمیدن ها. میدونن اگه آقا خان غضب کنه هوا ابری میشه. ولی تو دلای ترسو و بزدلشون اسم آقا خان انگشت نماست.
روز چهارشنبه است آقا خان، روز حکمه. حبس حموم عمومی کردم. من یه عمری باربر امنیم، نه تا حالا دهنم باز شده، نه دستکجی کردم به مال مردم، ولی این بار مامورا عین عجل معلق ریختن سرم. گناه من چیه که باید الان تاوان بدم؟ ارزش بار 300 میلیونه، جریمه و گمرکیش واسه آزاد کردن بار میشه 700 میلیون. میگم پول بارتو میدم که ضرر نکنی، میگه نه من خود بارمو میخوام، پول بارمو آزاد. خلاصه گره شده آقا خان. گره؟ چنسشو بهش برس. جریمه گمرکیش سر به پلک میکشه، دو برابر خورده بیشتر ارزش مالشه. این چه کاری آقا خان؟ اصل ما رو رفتش بهش میدم. خود بارشم اینجوری اعتبارت که جنس بر امنی هستی حفظ میشه. آقا خان چشم، صلاح حق با شان شما بهتر میدونی. چشم. شیشه مغازش نوشته چلوکاوی آقا خان. میگم اومدی بر دل غذاخوری من غذاخوری زدی؟ هیچی. اما دیگه اسم آقا خان رو اون مغازه باشه دیگه مشتری با تو مغازه من نمیذاره، مبادا که با آقا خان بر بخوره. میگم شما اگه بفرمایین اسمتون رو بر میداره رو شیشه مغازش، اینجوری نون منم آجر نمیشه. روزی دست خدا هست. اسم آقا خان کلی چنده؟ اختیار دارین، شما خودتون بهتر میدونین که اصلا میخوام اون مغازه رونق بگیره. پس رونق من چی؟ چرا نمیزنین تو کار ماهی؟ یه ماهی فروشی کنار یه چلو کبابی خیلی خوبه ها. ماهی تازه بگیر، تازه بپز، بده دست مشتری ها. بلدی میخواد آقا خان. پس بلد شو. میگم جسارته، نمیشه اون بزنه تو کار ماهی؟ بله یاد میگیریم. آقا مجموعت باشه چی رو نمیم سفارش کنم پسر تو ارزون بفرستن کوه. آخون یه سانت اومر قانون را نمیره. میره؟ میره؟ یه سانت اگه پاتونو بذارین اونور قانون یعنی خلا، خلتونو میگیرن، خفتتونو میچسبن. پسر من خفت کرد، خطا کرد، چوبه دار خرشو گرفت. دلم داغ زد. خلاف یعنی داغ. پس داغ با آقا خان حرف نزنید. ها؟ چشم. خدا پدرت رو بیامونده همشهر. ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ ساعت چنده؟ ساعت چنده؟
اشتباه زدی، اشتباه زدی، بعد و اصل کاری یارم زدی. بده من اصله رو، بده من. رسول میدونم اونجاست، ولی خب تا نبینم که نمیتونم بزنمش. ببین تا 20 ثانیه دیگه اگه اون نمیره منو تو میافتیم به خنس یا سرکوب، میفهمی؟ باشه آره میدونم، حولم نکن. رسول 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 جان رسول رسول جان چی شد؟ رسول باد گرفت؟ آره نمیدونم چرا یه گرفت میپدر بمالش میکنی بمالم؟ آره. شرط داره شرط، هر شرطی داره قبول، بمان جون من قبول؟ آره بابا درد داره، بمان قبول کردی ها؟ آی آره حالو آخیش محکمتر بدنت آماده باشه حالا این اکیپ ها میرم گرفته؟ آره ای بابا آی خوبه؟ آره حالا دستم دستم درد میکنه؟ آره یه با درد گیره حالا این دستم همه جات با هم در گرفت؟ انگشتان بمال دیگه، آره خب، بمال اصلت مشتمال میخواسته؟ آره دیگه خب، مشتمال بعدش هم یه دونه ماهی کبابی ماهی کبابی؟ باشی ماهی کبابی بس اول برو ماهیشو سید کن بس هم خوردی بس همه چی؟ گفتی هر شرطی باشه قبول هر شرطی به جز اینکه ماهی ما بهت بدم این شب یلدایی رسی چرا اون کارو کرد؟ خودم شب یلدایی؟ همین دو ماه پیش دیگه، مگه هر سال شیش شب یلدا داریم؟ چرا وسط مچه انداختان زد زیر چهارپایه؟ این بود شرطه؟ اون که من خوشش نمیاد اشکال نداره نمیخوام سرکوفت این خوش نیومدن رو به خواهرم بزنیم ببین با تو مشکلی نداره فقط تحمل باخت من رو نداره فقط من نگاه فقط بفرمو شیرینی وسط ماهی خورون شیرینی مشتی؟ شیرینی عروسیه مبارک باشه مشتی شما که زن داشتی زن برادر خدا رحمتیمه همه 60 کیلومتر رو شیرینی دادن که فکر نکنم بیوه است شما جز 60 کیلومتری آتیش نمیگره چی کار میکنی؟ بریم آجی ببینیم کلانتری شکلات تنظیم کن بریم دیگه
خیر بیانه، من دنبال شهر با اینا نیستم. ازشون نترس، از اون گوندهشون که آقا خانه هم نترس. قانون اینه شیر حقتو میگیره. پاشو هایستا، شما همه تون شاهد بودین که قایقش آتیش زدن، همه تون شاهد بودین رو رم با نکردین. ندیدین پسر آقا خان آدم کشت، بابای مقتول پاش وایستاد نذاش خونه بچهش بی جواب بمونه؟ بعد خود بابای کشته شد نه؟ ها پس میدونی که آقا خان جنایتکار رو لب با نمیکنین ها؟ اینجا هیچ شاکی وجود نداره، بریم. میترسن، میترسن که قورباغه داره ابو عطا میخونه، میترسن. میدونم، منم میدونم که میترسن. باشه نهیدی؟ ناکن صاحب قایقه گذاشت رفت. بریم، بریم پسرمه، بریم. همه تون دیدین، همه تون دیدین، ولی دم نزدی که قانون آدمشون کنه. یکی تون دم نزد که قانون پاشونو قلب کنه. قایق این مدبخت رو آتیش زدن رئیس. علیک سلام. ببخشید سلام. شاکی کو؟ کو؟ اونی که قایقش آتیش گرفته کو؟ شاکی کجاست؟ یه دماغ شکسته، یه سر شکسته، سر قایقی که آتیش گرفته، ولی شاکی در کار نیست. حالا بگردید پیدا کنید پرتقال فروش را، نه میکائیل؟ میترسم رئیس. تو هم بترس. از روباش؟ از رفتار خودت، از تندیت، از این تکروی کردنات. یکی باید از این مردم حمایت کنه یا نه؟ با دماغ و سرشکندن؟ اینجوری باید ازشون حمایت کنیم؟ ما ضابط قضایی هستیم، نه ضارب. ما بدون مجوز، بدون سند، بدون مدرک، بدون اجازه میکائیل، بدون اجازه که هیچ حرکتی رو نداریم. هر کسی که بدون این چیزایی که من گفتم حرکتی انجام بده گانگستره، نه پلیس. ظالمه بر مردمه. دست شما درد نکنه، سر شما درد نکنه. سند و مدرکم که داشتیم اجازه خشونت نداریم، نداریم. بعدم یه برو خودت جمعش کن، یه برو جمعش کن. خطای تو خطای منه، بله. تندروی تو تندروی منه، درست. اما فرق منو تو اینه که شما از آدمای آقا خان حذر داری، من ندارم. من احتیاط دارم چون مدرک ندارم. تو این شهر هر سنگی کج میشه تو میگی کار آقا خانه. چون آقا خان کجه شما خودتون میدونین. دونستر من به چه درد قاضی میخوره؟ مدرک برادر من، مدرک به درد دادگاه میخوره. مهاجر تعبیدی، مهاجر فراری، مهاجر تازه از زندون آزاد شده، اوباش شهر کیان؟ همینا که اسم بردم، زیر پوشش کیان آقا خان. بله مدرک نداریم ولی همه میدونن و حذر دارن که بگن. چرا؟ چون نگران سلامت خانواده شونن. جسارتاً گاهی اوقات فکر میکنم شما می نگرانی دارید رئیس. جسارتاً به جای تهمت زدن به رئیست مدرک رو کن. مدرک رو کن تا خودم تک تکشون رو بندازم تو هلفتونی. تا اون موقع نقد اینو آویزه گوشت بکن. اگه تند روی بکنی، اگه تک روی بکنی، اگه خشونت به خرج بدی، هم گزارش میکنم هم توی پروندت درج میکنم. مثل ماجرای امروزت که تو پروندت درج شد. الان هم دماغ شکندی، ازت شاکی هن، باید رضایتشون رو بگیری. جدی گفتم، جسارتن. بعد از زلزله رودبار و مرگ دامادمون و خواهرم، میکائیل نکه شد عین رسول رشید، برام شد خود رسول رشید. هنو 15 سالش تموم نشده بود که یتیم شد و با خواهرش آوردنش پیش خودم.
اولاد دندون نیست و چشمه. میکایلم این رسول رشید شد چشمه. ببخشید. آمام رضا. من جدن در جدن تو همین شهر بوده. این خود شما. مردم شهر 60 کیلومتر این کف دستم میشناسن. این خودت. این مردم دل خوشی از مهاجر جماعت ندارن. اسم مهاجر که میاد پشترش تبیدی و قاچاقچی و هرزال و باش میاد. البته احمدی که نمیشه باید چوب روند. میشه؟ نه. نگاهی درسته. خودش، شغلش، وجدانش، دل و جرأتش. تو این 60 کیلومتر یا آقا خان میگن 10 تا آقا خان از دهنشون در میاد. حالا از رو علاقه یا از رو ترس یا از... من دلیلش رو نمیدونم. ولی وقتی غفار خدا بیامرز تو دادگاه بلند شد گفتش که عماد پسر آقا خان قاتل پسرش بوده، تنها کسی که سر بلند کرده شهادت داد میکائیل بود. چون که دیده بود. بی ترس از کسی شهادت داد که مبادا حق اینا حق بشه. سر همین پیگیر بودنشه که بعضی ها تو شهر میونه خوبی باش ندارن. خب اینا رو گفتم که بریم سر اصل مطلب. راستش عروسم یاز که اونم از شوهرش رسول شنیده میگه میکائیل به دختر شما علاقه داره. خواستم قبل از اینکه باش مطرح کنم و بیام خواستگاری از شما مطمئن شم که از اونایی هستی که از میکائیل خوشت نمیاد و به زمون نمیاری یا نه. نمیخوام سرخوردش با نه تو. اگه دخترت نبگه میگه خب سلیقش بوده، ولی شما نبگی همه علاقش به این مردم و لباسش میرسه. میفهمی که چی میگم آقا محمدرضا؟ والا رو حرف شما که حرف زدن، ولی میدونی شغل میکائیل اونان توی همچین جایی ترس بیوه شدن دختر رو دارم. پس حرفامون همینجا بین خودمون بمونه. بمونه. خلاص. خلاص. بله بفرمایید. سلام سر. به به سلام عبدالله خان زیبا، خیلی خوش اومدید. خوشم. بفرمایید. ممنون. دایی جان شما اینجا چی کار میکنی؟ معذرت خواستم رضایت دادن. از کی معذرت خواستی؟ از دو تو اوباش؟ شما برو من با سرهنگ کار دارم. اهدای جان برای چی معذرت خواستین از اونا؟ نشنیدی؟ گفتم برو. چشم. بفرمایید خیلی خوش آمدید. تو دایره صدا کرده از این دو تا عرازل اوباش معذرت خواهی کنه؟ دی سر شکوندی، دماغ شکوندی، ازش شکایت کرده بودن. میگم اونا عرازل اوباشن. هر چی بودن تو زدیشون. نهیدی با دستش شکل تفنگ نشون هم داد تعدیرم کرد؟ نه نهید. واقعا نهیدی؟ یا چی؟ یا منو مثل بقیه از اوباش و آقا میترسن؟ آه یعنی منو با خود نهیبه. ساعت سه رسول جان پاک
قیافت رو دید. میریم دنبالش. میریم دنبالش وسط جاده. قام قام تخت. آره میریم دنبالش چون منو دیده ما زدیمون رو کشتیم. میکائیل منو دیده. را بیام. را بیام. چی میکنی؟ مرده بهت میگم برو!